از دکتر روح الله رحیم پور، پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی از آنتالیا دعوت کردیم تا پیرامون این موضوع گفتگوی با ایشان داشته باشیم. آقای دکتر رحیم پور، سلام و عرض ادب. آقای دکتر، با توجه به گزارشی که شنیدی، ریشه بروز این همه جنگ و خونریزی در دنیا در سه دهه اخیر چیه و آیا امیدی به بازگشت به جهانی آری از خشونت و خونریزی و دستیابی به صلح وجود داره؟ بفرمایید. درود بر شما بینندگان محترم. ببینید، در دوره مدرنیت، منظورم در اواخر قرن 20 و آغاز قرن 21، یکی از معضلات اصلی در جامعه جهانی استفاده نکردن از ظرفیت‌هایی هست که در حوزه‌های مختلف وجود داره. ما مفهومی داریم به اسم ظرفیت صلح که برپایی یک سری معیارهای بشری مورد استفاده قرار میگیرن. مثلا دموکراسی حاوی ظرفیت صلح هست، ادیان ابراهیمی حاوی ظرفیت صلح هستند، گرچه گاهی وقتها همون دموکراسی و همون دین که حاوی ظرفیت صلح هستند تبدیل به دستمایه‌ای میشن که منجر به شکل‌گیری خشونت ها خونریز هم میشن. تا اونجا مسئله تحریف ظرفیت مورد تمرکز هست، عدم استفاده کردن از استفاده صحیح اون ظرفیت و گاهی اوقات تحریفش، مثلا شکل‌گیری دولت های ایدئولوژیک. شکل‌گیری دولت های ایدئولوژیک یعنی سوار کردن سیاست بر مبنای دین، جرب تحریف میشه. یا دولت‌های شبه دموکراتیک که مسائل ژئواستراتژیک رو مورد اولویت قرار میدن. نمونش میشه 4 سرزمین که در یک سال گذشته نزدیک به 100,000 نفر کشته‌ها مال 4 سرزمین بوده: روسیه، اوکراین، فلسطین و اسرائیل. روسیه به اوکراین حمله میکنه و نزدیک به 71,000 نفر کشته بر جای میگذاره در یک جامعه که قاعدتا بایستی ظرفیت صلح دموکراسی مورد استفاده قرار میگرفت، اما نوع استبدادی که در روسیه وجود داره به وضعیت ژئواستراتژیک منتهی میشه، فرامرزی میشه، فراسرزمینی میشه و منجر به اون کشتار. در فلسطین هم گونه دیگر اتفاق میفته. اگر شمار کشته شدگان اسرائیلی در عملیات 7 اکتبر رو هم در نظر بگیریم، مجموعاً در 3 ماه آخر سال 23 حدود 25,000 نفر در اونجا کشته شدند و در یک جنگ ایدئولوژیک رو شکل دادن. یک طرفش یک دولت دینی هست، دولت ایدئولوژیک هست که سیاست رو بر این سوار کرده، یعنی اسرائیل. اینها رو گفتم بخاطر بگم که ظرفیت صلح اونجاییه که باید استفاده بشه، باید از اون بهره مند بشن، از ظرفیت صلحی که در دموکراسی وجود داره و از ظرفیت صلحی که در دین وجود داره، ادیان آسمانی، تا بشه جلوش رو گرفت، در حالی که برعکسش عمل میشه. با وضعیت موجود حداقل در قرن 21 چشمانداز روشنی بابت کاهش درگیری ها و ریزی ها وجود نداره، به صورت سینوس کم و زیاد میشن، ولی پیش بینی این هست که در قرن 21 مجموع کشته شدگان حاصل از جنگ بیشتر از قرن 20 باشه. بله، با تشکر از دکتر روح الله رحیم پور، پژوهشگر تاریخ و تحلیلگر سیاسی که از آنتالیا دعوت ما را پذیرفتند.